الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون بهترین اوقات رو آرزو میکنم و مهمان خانه‌های شما هستیم امروزم با موضوعی که بسیار مهم هست و شاید همه شما مورد توجه و عنایتتون قرار بگیره. مهمان گرامی برنامه ما جناب شیخ محمد رسول هاشمی هستند. عرض سلام دارم خدمت. علیکم السلام و رحمت الله. بله، منم خدمت شما آقای زهراوی عرض ادب و احترام دارم و همچنین خدمت بینندگان عزیز و ان شاء الله خداوند توفیق بده که بتونیم مطلب رو خوب به بینندگان برسونیم. بله، بسیار متشکرم. ما امروز در مورد تجارت صحبت میکنیم و کسب و کار و درآمد. و هفته گذشته مطالبی رو در این باب گفتیم و امروز هم میخوایم تکمیل اون موضوعی که وجود داره رو تکمیل کنیم. بحث تجارت، آیا اسلام چیزی از تجارت رو منع کرده یا مردم تشویق به اون کرده؟ بله، کلا آقای زهراوی وقتی ما نگاه میکنیم به آیات قرآنی می‌بینیم در آیات قرآنی همش به تلاش و تجارت و کوشش و یعنی مسافرت برای کسب و کار و به دنبال کار و همه اینها امر کرده. حتی یک نوع جهاد به حساب میاد. کسی که به دنبال رزق و روزی بره برای خانوادهش تلاش بکنه، اینا یک نوع جهاد است و خداوند اون رو در هم سطح جهاد قرار داده. و آخرون یضربون فی الارض یبتغون من فضل و آخرون یقاتلون فی سبیل الله. پس این دلالت بر اهمیت کسب و کار و اهمیت تجارت میده. و خداوند در قرآن کریم در سوره قریش این نعمت الهی رو گوشزد قریش کرده که تجارتی که زمستان و تابستان داشتن، اون سفرهایی که به یمن و به شام داشتن. خداوند در قرآن در سوره قریه ایلاف میفرماند لإیلاف قریش ایلافهم رحلة الشتاء والصيف فلیعبدوا رب هذا البيت الذي اطعمهم من جوع و آمنهم من خوف. نگاه کنید، دو نعمت خداوند متذکر شده. یکی یعنی نجات دادن اونها از گرسنگی که از طریق تجارت به دست اومده و یکی نعمت امنیت که خداوند حرم مکی رو حرم آمن و امن قرار داده. یعنی راه تجارت اونها رو آمن قرار داده، راه کسب و کارشون آمن قرار داده. پس قریش به خاطر چی؟ یعنی این همه این قبیله مهم بودند و اهمیت داشتن در بین اعراب چون تجارت داشتن، کسب و کار داشتن و زمستان و تابستان یک سفر به یمن داشتن، یک سفر به شام داشتن برای تجارت. و خداوند این امر متذکر شده و اونها به همین خاطره که خداوند میگه که شما رو از گرسنگی نجات داد به وسیله همین تجارت و امنیت به شما داده. همچنین در سوره حج خداوند در مورد تجارت میفرماند لیشهدوا منافع لهم. یعنی این منافع، چون زمانی که مسلمانان عبادت میکردن خیال میکردن که اگر مثلا کاری کردن یا تجارتی کردن این امر باعث میشه که عبادت اونها مورد لطمه قرار بگیره یا عبادتشون قبول نشه. خداوند اونها رو متذکر شد که لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم. خداوند از تجارت و کسب کار فضل به نام فضل یاد برده. فضلی از جانب خداوند هست. میگه بر شما گناهی نیست که از فضل و نعمت خداوند که همون تجارت باشه استفاده بکنید در ایام حج. پس ایام حج یک ایام عبادت است و ایام تجارت است. هم انسان میره عبادتش میکنه هم تجارت میکنه. من نکرده اسلام من نکرده. مثل اونجاست که میگه که رجال لا تلهیهم. پس چرا در جامعه ما امروز وقتی که کسی میره منعش میکنن و چرا مگه تو رفتی برای تجارت و مگه تو رفتی برای خرید و مگه تو رفتی برای الا و بالله؟ این مقوله اصلا درسته یا درست نیست؟ اصلا درست نیست. میگم خب بعضی وقتا استاد یعنی معیارها دگرگون میشه. مثلا امروزه اونی که دروغگوست مقرب است، اونی که صادق و رازگوست یعنی کنارش گذاشته میشه. تمام چیزها یعنی اسمها عوض شده. یعنی همه چیز، یعنی اونی که فقیر و ممکنه انسان عابد و انسان درستیه کنارش میزنن، اهمیت بهش نمیدن. ولی اونی که مثلا انسان ظالمی چه مقرب است و قدرتمنده، نه
کسی دیگه جلوش نمیگیره، چیزی هم بهش نمیگه. امروزه معیارها عوض شده استاد. ما امروزه مثل این نیست که خداوند میفرماند که یعنی چنان که رسول الله میگه که خداوند به شکل و لباس شما نگاه نمیکنه، خداوند به دلهای شما نگاه میکنه. بله. امروزه مردم به سر و وضع تو نگاه میکنن، به دل تو نگاه نمیکنن که چیه. اگر سر و وضع خوبی داری بهت اهمیت میدن، سر تعظیم میکنن و جلوت خم و راست میشن، ولی یکی که حالا اگر از نظر سر و وضعش کم باشه اصلا اهمیت هم بهش نمیدن. ممکنه همین که میگه لو اقسم علی الله لابره، اگر یعنی بر خدا قسم بخوره خداوند قسمشو قبول میکنه. ممکنه رب اشعث اغبر لو اقسم علی الله لابره، یعنی اونی که ژولیده شکل است و لباس پاره پاره برشه ممکنه نزد خداوند خیلی مقرب باشه، از من و تو خیلی مقربتر باشه که اگر قسم به خدا بخوره خداوند قسمشو قبول بکنه. ولی امروزه متاسفانه معیارها عوض شده. پس ما باید از جمله افرادی باشیم که رجال لا تلهیهم تجارت ولا بیع عن ذکر الله و اقام الصلاة. تاجری که ذکر خدا، یاد خدا، یعنی تجارتش او رو از یاد خدا و از ذکر خدا باز نمیداره، اون تاجر هستش. من یادم استاد اینجا توی بازار من بودم، شخصی خدا رحمتش بکنه، انسان بزرگواری بود، تاجر بود. مشتری که می اومد سر وقت اذان دکونشو مغازه‌شو بند میکرد. سبحان الله، یکی میگفت که شخص اومد که بخره، شخص گفت که وقت نماز میبخشید من میخوام برم نماز بخونم، اگر میخوای کالای چیزی بخری یا جنسی بخری بعد از نماز بیا. اون شخص میگه کل بازار گشت آخر بعد از نماز دوباره بود همونجا خرید. گفت من هر جا رفتم دلم نیومد که بخرم، آخر اومد اونجا خرید. میگه انسانی که با خداست خداوند رزق و روزی میاره در مغازه، در خونت. بله. چنان که میگه کسی که میگه یکی حالا دکونی زده بود، جای زده بود تو بیابون، یکی بهش گفت خب اینجا اومدی چرا؟ تو بیابون اومدی؟ گفت بابا اونی که رزق و روزی منو داده خب دیگه سوال نمیکنه، اونی که مثلا اسرائیل برای من میفرسته خب رزق و روزی منم میفرسته، میفهم من کجا هستم، رزق و روزی من حتما اینجا هست، میاد برام میاد. پس انسانی که عقیدهش، اعتقادش باشه، یقین داشته باشه، اینجا توکل مهمه. لو تتوکلون علی الله حق التوکل، نه که مثلا بگه من برم تو جوش با، درسته بعضی مسائل هست ولی خیلی جا هم هست که انسان توکل باید بکنه، باید یعنی به یاد خدا حرکت بکنه، بزنه. نه اینکه فقط مثلا دنبال اون مسائل حالا امروزه باشه که فقط بگه اگر این عمل انجام نگرفت پس این کار موفق نخواهد شد. نه، انسانی که مؤمن باشه، متوکل بر خداوند باشه، خداوند رزق و روزیش رو هر جا باشه انشالله بهش میرسونه و 100% خدا او رو موفق هم خواهد گرداند. بله. اگر بحث چیز رو میکنیم، ما بحث تجارت رو میکنیم، خود تجارت یکی از راه‌های درآمد هست، یکی از راه‌های کسب و کار هست و هدف اصلی به دست آوردن مال هست. آیا تشویق دیگری برای اینکه انسان تجارت، اصلا رسول الله علیه السلام کسایی رو فرستاده که تجارت کنن، بگه مثلا تجارت کن، یا بگه این کار اگه بکنی ثوابش بیشتره. اون جوونی که رفت هیزم بیاره و بعد دیگه گفتن اگه این در جهاد فی سبیل الله بود. خب انسان هرگز اسلام امر نکرده که یکی مثلا یک، خب زمانی که رسول الله صلی الله علیه و آله اون شخص بهش داد گفت برو هیزم بیار، مثلا درخواست میکرد مردم، بهش گفت که خلاص برو این کار رو شروع بکن، این حبل یا این چیزو بگیر، برو دنبال کار و کسب و تلاش. و به دنبال همین کار رفت و رزق و روزیش کم کم بالا گرفت و کم کم تجارتش خوب شد. یعنی انسان باید همیشه توکل بر این داشته باشه که اون حدیث خیلی حدیث محوری هست در این که یه جوانی رو دیدن، صحابه جمعی نشسته بودن حالا دور کعبه یه جای دیگه مجلسی، و جوانی رو دیدن خیلی تنومند، خیلی خلاصه بازوهای هیچ آنچنانی. در اون زمان خب جنگ هم با بیشتر با قوت بدنی بود. بله. صحابه گفتن لو کان هذا فی سبیل الله، گفتن اگه این در راه خدا میرفت جهاد میکرد چقدر خوب بود. پیامبر فرمود اگر این بره
هیزم بیاره تو بازار بفروشه که خودش و خانواده‌ش و پدر و مادرش رو سیر کنه، از جهاد فی سبیل الله بهتره. این افضل جهاد. این خیلی جالب این نکته که یعنی کسب و کار و درآمد به وجود آوردن معادل شده، همونطوری که در صحبت‌های جلسه قبل جناب علی اشاره فرمودید، معادل شده است به جهاد فی سبیل الله. خیلی نکته با اهمیتی است. جناب علی اشاره به توکل داشتی. توکل باید انسان توکل رو در کجای این معادله قرار میدید؟ بحث تجارت یعنی چگونه باید توکل کنه؟ بله. چون نقطه‌ای که وجود داره خیلی مهمه. بله. انسان تاجر واقعا و انسان در درجه اول توکل تاجر بیشتر از هر کسی دیگری است، به شرطی که این رو رعایت کنه. و سپس توکل کشاورز بذر رو میپاشه و خلاصه آبیاری و هر چی که لازم میکنه، بقیه رو دیگه سپرده دست خدا. اما تاجر وارد معاملات میشه، تجارتی رو مغازه‌ای رو میزنه، مردم دیگه بیان ازش خرید کنه یا نه. اینجاست که توکل نقطه خیلی مهمی وجود داره. یه شعر جالبی از حافظ از میگه تکیه بر تقوا و دانش در طریقت کافری است، رهرو گر 100 هنر دارد توکل بایدش. اگر انسان 100 تا هنر هم بدونه، هنر مثلا رفته درس تجارت رو خونده، همه فوت و فناش و آبه، ولی توکل نداشته باشه، خللی در کارش وجود داره. کلا یعنی اصل توکل و یقین خیلی مهم در اسلام، به زیاد به اون اهمیت شده که انسان یقین داشته باشه و توکل بکنه. بله. پس یعنی محوریت و اساس هر چیز توکل بر، چنان که رسول الله صلی الله علیه و آله به اون شخصی که حالا شتر داشت اینا گفت که اعقلها ثم توکل. انسان درست اسباب رو باید بگیره ولی توکل هم باید داشته باشه، نه اینکه مثلا یک چیز رو بگیر چیز دیگر رو رها بکن، نه، اعقلها ثم توکل. یعنی انسان باید اسباب و راهها رو کلا چیز بکنه، مد نظر داشته باشه، توکل بر خدا بکنه و تجارتش رو و کارش رو آغاز بکنه. خیلی جالب حدیث دیگری که من همیاله یادم اومد، این حدیث وقتی که صحابه رسول الله علیه السلام میفرماید کسای اون آیاتی که در بحث انفاق هست، الذین ينفقون فی سبیل الله، مثال میزنه براشون که 700 برابر و چندین برابر میبرن و اونایی که فقیرن ناراحتن، میگن خب اینا که ذهب اهل الدثور بالاجور، اهل الدثور بالاجور، همه اجر رو بردن و ما که نداریم. رفتن نزد رسول الله علیه السلام گفت که کسی که نداره بره کار کنه دارا بشه بیاد ببخشه. گفتن اگه نتونست کار کنه گفت خلاصه این فضلی است که خداوند به یکی داد و به یکی نداد، من چیکار کنم دیگه. ولی نقطه اساسی اینجاست که رسول الله علیه السلام گفت بره کار کنه، کسب کنه، بعد انفاق کنه. اینه که ابتدا فرمود که خب اونا دارن شما ندارید دیگه هیچی نمیدونم از این، بلکه تشویق برید کار کنید. بله. شما هم دارا بشید و انفاق کنید. بله. بله. مهم اینجا از استاد اینه که انسان همت بیرون، یعنی در حدیث قدسی می‌داریم که خداوند می‌فرماید یا ابن آدم انفق انفق علیک، ای بنی آدم انفاق بکن تا من بر تو انفاق بکنم. یا که انسانی که انفاق میکنه حتی در بعضی مسائل در بعضی وقت هست که شما واقعا کار گیره، بله. یعنی اصلا گیر افتادید، مشکل دارید، اینجا واقعا اون چیزی که داری انفاق بکن. بله. خداوند بهت میده. به این نقطه برمیگردیم، یک توقفی میکنیم و برمیگردیم و نقطه‌ای که خیلی مهمه اونی که جناب آقای هاشمی بهش اشاره کردن، برمیگردیم به اون نقطه. با ما بمونید. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. ما در بحث اولمون، مبحث اولمون یا بخش اول برنامه‌مون به اهمیت تجارت و کسب و کار پرداختیم. نقطه‌ای رو فرمودید که بحثی که شروع کرده بودید رو من به خاطر این توقفی کردیم قطع کردم. ادامه بدید. بله. در مورد انفاق گفتم که خداوند در حدیث قدسی میفرماید یا ابن آدم انفق انفق علیک، میگه ای بنی آدم تو انفاق بکن تا من بر تو انفاق بکنم. یعنی مادامی که خداوند یک فضلی به شما میده، یک چیزی به شما میده، خب شما برای سپاسگزاری از این فضل و نعمتی که خداوند به شما ده شما باید انفاق بکنید. حالا اشکال نداره که یعنی حتما این نیست که انفاق مالی بکنید، هر گونه انفاق باشه. خداوند به شما علمی داده،
انفاقش چیه که به دیگران یاد بدی. ما چون در بحث تجارت و اهمیت اون هستیم، بله. حالا اون در بحث انفاق ان شاء الله بس. خب مثلا شما خداوند مالی به شما داده، باید این مال رو انفاق بکنی. بله. تا مادامی که انفاق نکنی خب خداوند هم به شما نخواهد داد. پس انفاق بکن، بده تا خداوند به شما بده. مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبة انبتت 7 سنابل في كل سنبلة. خلاصه موضوع این هست که هیچ وقت فقر به خاطر ذات فقر سدودنی نیست. بله. به خاطر همین از پیامبر پناه برده به خداوند از فقر و از نداری و عجز، از دین و قرضاری، از همه اینا پناه برده به خداوند. اینها که شرن، ضعفن، نداری و نداشتن چیز خوبی نیست. و لذا در سوره نحل آیه 75 و 75 و 76 ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستويان؟ هرگز. مثال جالبیه که میگه دو شخص هستن، یکی خودش برده عبد دیگرانه که به دستور اونها چپ و راست باید بره، این کارو بکن، اینجا بشین، اونجا بخور و هیچ اختیاری از خودش نداره. هیچی نداره. و یکی دیگه خداوند رزق فراوانی بهش داده، چپ و راست میبخشه، آشکار و پنهان داره ازش میبخشه و انفاق میکنه. حالا اگه صدقه نباشه، همین که داره میره خرید میکنه از بازار، باعث میشه که رونق پیدا کنه قصابی و رونق پیدا کنه بزازی و خیاطی و بقالی و همه افراد دیگه هم کارشون رونق پیدا میکنه مادامی که اونایی که پول دارن خرج میکنن. و اینه که این ستوده شده اینجا. هل یستویانی؟ میگه آیا این دوتا مساویه؟ بعد دیگه الحمدلله نه، این دوتا اصلا مساوی نیستن. بل اکثرهم لا یعلمون. آیه بعدی وضرب الله مثلا رجلین احدهما ابکم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم. بله. که اینجا میگه یکی دیگه نه، سرباره، کل علی مولا، سرباره، هیچ اختیارات آدمیه که به دستور دیگران چپ و راست میره. کل به معنی سربار بودن. و این خودش عین ما یوجه لا یأتی بخیر، بازم با وجود اینکه بهش میگه اینجا برو، بازم درست نمیره، غلط میره. آیا میگه این مساویه با اون کسی که امر به عدل میکنه و خودش بر راه مستقیمه؟ این دوتا مساوی نیستن. خیلی مهم هست که ما بدونیم که کار کردن چه اهمیتی داره و اینکه انسان خودش رو از دایره ضعف بیرون بیاره. مطلوب نیست هیچ مسلمانی در دایره ضعف بمونه، چه ضعف مالی باشه یا چه ضعف جسدی باشه یا ضعف فکری و عقلی باشه، ضعف علمی و دانش باشه. ما امروز مطلوبه که مسلمان مطلوب ازش که همه علم و دانش ها رو که به درد دنیاش یا به درد آخرتش میخوره کسب کنه این رو. و اما عده‌ای متاسفانه فکر میکنن که کسب دانش فقط اینه که برید حافظ قرآن بشید. حافظ قرآن خیلی مهمه در جای خودش، ولی دانش‌های دیگری هم که برای زندگی دنیاتون مهمه باز هم در درجه از اهمیت و اولویت قرار داره. بله میفرمودید در صحبتتون در اهمیت بله در مورد اهمیت انفاق. استاد شما نگاه کنید وقتی که حالا در جای میرید مثلا یک سینی چیزی میارن جلوی شما میگیرن که شما بردارید، کنار شما هم افرادی نشستن، شما سینی میگیرید مثلا تعارف این میکنید، به این میدید، به این میدید، این سینی چقدر جلوی شما میمونه. ولی اگر شما فقط خودت برداری فوراً این سینی رد میشه از شما. مال دنیا هم همین گونه. خداوند به شما این مال داده که شما چگونه عمل میکنید. اگر این مالی که شما خداوند جلوی شما گرفته از این طرف همونطوری که شما فرمودید در این آیه دست چپ و راست داره انفاق میکنید، چپ و راست میدید، به این و به اون تعارف میکنید، این مال میمونه جلوی شما. درست. خداوند به شما میده. ولی اگر فقط برای خودت بخوای، فقط خودخواهی داشته باشی، این مال زیاد یعنی پایدار نخواهد بود، دیر یا زود از چنگ شما خواهد رفت. ولی شما میتونید با انفاق، با خیرخواهی، با دادن در راه خدا اینو یعنی پایدارش کنی و یعنی ماندگارش کنی پیش خودتون. در بحث سفر برای تجارت کردن، مسافرت برای تجارت، ما حتی در بحث هجرت هم داریم. اونایی که مهاجرت میکنن خداوند اونها رو بی‌نیاز میکنه. و نشستن و موندن در جایی که ضعف داری، در جایی که ناتوانی نکوهش شده، باید بلند شی بری، برو مسافرت بکن، برو حرکت کن. و بحث و آخرون یضربون فی سبیل الله اومده
که یضربون یبتغون من فضل الله. بله. بله اصلا سفر در مسافرت برای تجارت امر خوبی است و اسلام امر کرده که حالا اگر شما برای تجارت برای کار میخواید برید بیرون و سفر بکنید اشکالی در اون نیست و امر مرغوبی است و خودش یک نوع شاید هم جهاد هم در راه خدا به حساب میاد و آخرون یضربون فی الارض یبتغون من فضل الله و آخرون یقاتلون فی سبیل الله. پس انسان مسلمان اشکالی در اون نیست که سفر بکنه. فمشوا فی مناکبها و کلوا من رزقه. یعنی انسان وقتی میگه فمشوا فی مناکبها یعنی در کناره های این دنیا حرکت بکنید، برید به دنبال کسب رزق و روزی، به دنبال تجارت. و سوره همون ایلاف که ما اشاره کردیم خب تجارت قریش خب تجارت داشتن، سفر میرفتن شام و یمن برای تجارت و کسب و کارشون خیلی هم رونق داشت و از تمام قبایل هم می اومدن به طرف اونها و یک نوع خب حالا به حساب مرکزیت داشت اصلا قریش به خاطر همون تجارتی که داشتن. حالا مثل امروزه نگاه کنید مثلا الان مثلا دبی یا امارات اینجا یک نوع مرکزیت داره چون از کل دنیا مثلا خب تجارت میاد اینجا از اینجا توزیع میشه به کل دنیا، به جاهای دیگر میره. پس مرکزیت و محوریت خیلی اهمیت داره در اسلام و انسان باید پایگاه تجارتی داشته باشه برای اینکه خب جذب بکنه اون نیروها، جذب بکنه اون درآمدها. خب این باعث شکوفایی همون جامعه، شکوفایی همون کشور میشه. پس با درایت خوب، با تصمیمات خوب، هر کشوری یا هر منطقه‌ای میتونه خودش رو خودکفا بسازه، خودش رو پیشرفت بده. مثلا شما نگاه بکنید در سنگاپور، یعنی کشوری بدبخت‌تر از سنگاپور نبوده ولی با درایت درست، با کاردانی درست، با برنامه‌ریزی درست الان شده یکی از مهمترین مراکز تجارت، یکی از قطب‌های تجاری هست. قطب‌های تجاری هست. جایی که بحث یضربون فی الارض، آیا یضربون فی الارض مقصود سفر کردن هست فقط یا سفر برای تجارت؟ کلا سفر همه سفرها میشه، شاید بشه ولی خب اینجا خیلی بیشتر به تجارت هستش. بله. این آیه‌ای که بحث میکنید حتی در بحث مهاجرت، و من یهاجر فی سبیل الله یجد فی الارض مراغما کثیرا و سعه، اینجا باز هم بحث این هست که انسان نباید در جایی که در دایره ضعف مانع از رشدش هست، فقیر ناتوان، اونجا ماندگار نشه، هجرت بکنه. هجرت بکنه که در اونجا وسعتی پیدا خواهد کرد. یجد فی الارض مراغما کثیرا و سعه. ممکنه جایی به قولن شما محل رشد کردن ندارید. اگر شما منتقل بشید به جای دیگری و جای دیگری مثلا چیز بکنید، خب اونجا برای شما بهتر باشه. حتی وقتی که بحث میکنیم خداوند برای کسانی که مسافرت میکنن تخفیف ده، و اذا ضربتم فی الارض فلیس علیکم جناح ان تقصروا من الصلاة. اینجا ضربتم فی الارض که بحث تجارت، حتی شما یا مهاجرت یا تجارت یا هر سفر دیگری، ولی متوجه این هست که اون کسایی که میرن برای تجارت و سفر، خداوند به خاطر اینکه کارشون کار درستیه تخفیف داده ازشون نماز داد، گفته که نمازها رو میتونید قصر بکنید. بله میفرمودید. حالا در مورد بگیم آداب حالا تجارت اینها، خب تجارت خودش یک نوع آدابی داره که یعنی اسلام اهمیت داده که این آداب رو انسان رعایت بکنه. درسته که انسان پیامبر صلی الله علیه و آله دنیا رو زیبا جلوه ده، میگه که ان دنیا حلوة خضرة، میگه دنیا در دل انسان شیرین و در مقابل چشمانش سبز و خرم هستش. یعنی اگر انسان فقط توجهش به دنیا باشه، زیبایی دنیا خیلی برای انسان زیباست و دلبندی به دنیا ببنده ممکنه باعث بشه که انسان از راه به در بره. ولی در تجارت باید یک آدابی رو انسان رعایت بکنه که اولا نیت خوب است، یعنی انسان باید نیتش صادقانه باشه برای خداوند و کلا مدار همه اعمال در اسلام وابسته به نیت انسانه. انما الاعمال بالنیات، یعنی باید نیت خوب داشته باشی و هدفت از این تجارت و اینها ببینم چی باشه. یعنی وقتی که انسان هدفش از تجارت این باشه که رضایت خدا،
کسب خوشنودی خداوند باشه، کمک به دیگران باشه، خداوند او رو موفق میکنه. یعنی اگر حالا شما یک بخشش رو گفتید که در نیت باشه، ولی به نظر من بخش مهمتری از این هم وجود داره، حتی بحث انفاق و صدقه اونها به جای خود واجبات در اشاره‌ای خواهیم کرد در این مورد که واجبات دینی هست، ولی نقطه‌ای که وجود داره اگر کسی بره، پیامبر علیه السلام در حدیث فرمود اگر این جوان بره هیزم از کوه بیاره و بفروشه و قصدش این باشه که خودش، خانواده‌اش و پدر و مادرش رو سرپرستی و بی‌نیاز کنه، از یعنی تأمین کنه براشون مسائل رزق و روزیشون رو، این جهاد فی سبیل الله است. در نتیجه اگر نیت آدم این باشه که من خودم رو بی‌نیاز کنم، نیازمندی های خودم رو تأمین کنم یا خانوادم رو تأمین کنم یا اطرافیان رو تأمین کنم، این بزرگترینه. حتی به اون شخصی که گفت که لو تترك عیالک اغنیاء خیر لك ان تتركهم عالة علی الناس. چرا؟ بحث اینه که همین که به خاطر موضوع دیگه هم می‌بینیم که رسول الله علیه السلام فرمود کسی که لقمه ایشی رو برای زنش بیاره و به اون بده بهترین صدقه است. یعنی شما اگه صدقه‌ای که بیرون میدی به اندازه اونی که میدید به همسرت به بچه‌هات اجر و ثواب نداره. اجر و ثواب رزق و روزی که برای بچه‌هات میاری، برای همسرت میاری، از اون بیشتره. بله میفرمایید. حالا در مورد همون نیت خوبی که ما میگیم تاجر مسلمان در تجارت باید داشته باشه، خب این نیت خوب ممکنه شامل چند چیز باشه. اولا که هدفش این باشه که نیازمند دیگران نشه، محتاج دیگران نشه، نفقه و امکانات رفاهی خانواده‌اش خودش رو تهیه بکنه. دوما مدیون دیگران نشه و چهارما در تجارت خودش نیت دعوت به سوی خداوند داشته باشه. نگاه بکنید ما وقتی که نگاه میکنیم به صدر اسلام، حالا در بعضی کشورهای آسیای شرقی یا اینا، مثلا در اندونزی و مالزی و اینا، اسلام هرگز با شمشیر اونجا نرفته. یعنی تمام مسلمان شدن اون مردم و اون قسمت یعنی توسط تاجران مسلمان بوده. وقتی که تجارت میکردن به اونجا، خب از دین و آیین اونها وقتی دیدن صداقت و راستی این همه دارن، وقتی که از دین اونها مطلع شدن، خب همه به اسلام گرویدن، مسلمان شدن با در نتیجه اون اعمال درست، اون رفتار خوب، اون صداقت و راستی که داشتن و غلغشی که در اونها نبوده. پس این بسیار مهمه که یک تاجر مسلمان یکی از اهدافش دعوت به سوی خداوند باشه. بله. بسیار جالب. توقف دیگه می‌کنیم، برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقف می‌کنیم و برمیگردیم. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. بحث امروز ما در دو بخش اول صحبتمون پرداختیم به اهمیت تجارت و آداب تجارت، که بعضی از اموری که آدابی که اشاره شد، آداب اول بحث این بود که شخصی که نیتش درست باشه از این که داره کسب تجارت میکنه، آیا هدفش طغیان بر مردم، هدفش تکبره، هدفش اینه که فقط بگه من زرنگم، من بالاترم، من قوی ترم، یا هدفش اینه که نیازمندی های خودش، افرادی که دور و برش هستن، سپس تاثیرگذار بودن در جامعه برای بهتر شدن وضعیت معیشتی جامعه‌ای که درش تجارت میکنه و تجارتی رو راه اندازی میکنه. به خاطر همینه نکوهش شده کسایی که بخیلن، نکوهش شده کسایی که مال رو بلوکه میکنن، در طلا و نقره و نگه میدارن به جای اینکه وارد بازار کنن و تجارت کنند. بله داشتید میفرمایید در بحث این که دعوت هم یکی از اهدافش باشه. بله. خب این دعوت هم گفتم یکی از مهمترین نیت‌های یک تاجر مسلمان است که میتونه دعوت بکنه. از دیگر آداب تجارت راستگویی امانتداری شخص است که ما قبلا اشاره کردیم که التاجر الصدوق مع النبیین و الصدیقین و الشهداء، انسانی که تاجر صادق درستکاری باشه در فردای قیامت همراه پیامبران و صدیقین و شهدا خواهد بود. از دیگر مسائل انتخاب تجارت به انگیزه تعاون اجتماعی، یعنی یک شخصی که تجارت میکنه انگیزش این باشه که به دیگران کمک بکنه یا دیگران را هم پیش خودش داشته باشه که افراد دیگری هم در کنار او این استفاده رو ببرن. یک گونه تعاون اجتماعی است. مثلا یک تاجر خب میتونه مثلا چندین کارگر رو مثلا اشتغال زایی کردن برای دیگران. این بسیار مهمه.
از تبلیغات دروغین پرهیز بکنه. مثل امروزه که دیگه در تجارت امروز خیلی این امر اتفاق میفته و خیلی دروغ و یعنی این امر هست که کالاهای دیگر رو جای کالاهای دیگری میزنن و تبلیغات دروغین. آره امروز غش خیلی زیاده. پیامبر فرمود لیس منا من غشنا فلیس منا. خیلی مهمه این نکته که کسی بیاد امروز به نگاه میکنیم مارکای معروف میارن، برندها رو مثلا فیک هستین، برندهایی که تقلبی درست میکنن، اینها شرعا حرام این کار و باید اگر هر اسمی رو گذاشتی باید همون رو تحویل بدی. دیگر رفتار خوب با بدهکاران، یعنی تاجری که قبل از بحث بدهکار به نظر شما اهمیت سماحت در بیع و شراء؟ خب همینه، اینجا میگیم که رحم الله رجلا سمحا اذا باع و اشترى و اذا قضى و اذا اقتضى. یعنی در معامله انسان باید یعنی تاجر قبلش بیع سماحت خب یعنی خیلی چیزها یعنی باید سماحت داشته، یعنی گذشت داشته باشه. یعنی یک انسان تاجر گذشت داشته باشه. اگر مثلا یکی دید فقیره نداره خب گذشت بکنه، یا حتی اینم نه، اون فقیر جای خود من و شما داریم خرید چیز رو من چیزی میخوام. سماحت در اینه که آسون بگیر. اگر قرار مثلا فرض کنید یه مقدار سود برای خودت باشه، یه مقدار برای اون در نظر بگیر. فرض کنید دو تا تاجر با هم خرید و فروش میکنن، وقتی که میاد میخره میخواد از شما بخره ببره جای دیگه بفروشه، نه اینکه به جایی برسونی که اینقدر گرون بهش بدی هیچی براش نمونه، بلکه ضررم بکنه. آره برای اونم بذاری چیزی رو. این سماحت در تعامل. این میگه خب یکم تخفیف بده، خب بده اگه تخفیف اگر جا داره براش. یا این رایی که وجود این اما سفت و سخت چسبیدن، نه همینه دیگه اینم نمیدم. و خیلی سخت تعامل کردن با دیگران یکی از چیزایی که در این حدیث میشه فهمید. یعنی در هر حالت، یعنی وقتی که میگه رجلا سمحا اذا باع و اذا اشترى و اذا قضى و اذا اقتضى، یعنی در هر حالت، در فروختن، در خریدن، در بدهکاری دادن، در بدهکاری گرفتن، یعنی در هر حالت باید سماحت داشته باشه. گذشت داشته باشه. میگه شخصی بوده که قرض میداده به دیگران و به افرادش میگفت که مثلا وقتی شما میرید برای جمع اموال مثلا بدهکاری اینا، یا که اگر کسی نداره گذشتش کن، یعنی ازش درگذر تا شاید خداوند از ما درگذر. پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند که خداوند از او گناهان او درگذشت، یعنی به خاطر که این سماحت رو داشت. یعنی وقتی میدید یکی دستنگه میبخشید مالشو، میگفت که خلاص نمیخوام برای خودت. یعنی تاجر صدوق باید این گونه باشه. وقتی دیدی که فلانی نداره فنظرة الی میسره، یعنی نگاه، یعنی مهلتش بدی تا اینکه میسور بشه حالش، یعنی بتونه بدهکاریشو بده. مثلا یکی نداره بدبخت، حالا شما فشار به شکایتش بکن، هی اونو زندان کن، خب زندان چه فایده داره؟ خب مهلتش بده. یک کسی بود، یک قهوه خونه ای داشت. این قهوه خونه فقط بیشتر چای بود، چای فروشی بود، چای میداد. خلاصه حالا یه چیز خفیف و سبکی. جوانی می اومد میبرد و خلاصه میگه بنویس، اونم مینوشت. مدتی که هی مینوشت اونم نمیداد. بعد روز صدا گفت فلان بیا این پولو میدی یا نمیدی؟ گفت که حالا میدم. بعد گفت نه ببین همین الان بهم بگو، اگه میدی خوب میدی، اگه نمیدی من الان خط بزنم دیگه، هم خیال خودم رو راحت کنم، خط بزنم بگم تصفیه شد دیگه، دنبالت نباشم، نه اینکه پیگیرت باشم، نه چیزی دیگه. نداری بدی خلاص. اینه که واقعا همینطوره، خیال خودش خیال دیگری راحت کرد. ما توصیه نمی‌کنیم که همه این گونه باشن، ولی به هر حال توصیه می‌کنیم به اونایی که قرض میبرن بدن، به اونایی هم که چون جناب علی فرمودید کسی که قرض میگیره و کسی که قرض میده هر دو باید سماحت داشته باشن. اونی که قرض داده باید خب مطالبه کنه حقشو، ولی به لطف و نرمی، و اونی هم که قرض گرفته از روز اول نیتش این باشه که پس بده. حدیث هم این گونه است، میگه کسی که از کسی قرض میگیره و هدف و نیتش پس دادن باشه خداوند کمکش میکنه. ولی پیامبر صلی الله علیه و آله میگه مطل الغنی ظلم، یعنی انسانی که تو داری میتونی بدهکاری تو بدی ولی هی معطلش بکنی، این ظلم است، گناه است. یعنی شما وقتی یکی در حق شما خوبی میکنه، به شما قرض میده، بدهکاری میده، چیزی به شما میده که شما نیازتو برآورده بکنی، حالا بدبخت این چه گناهی کرده که شما هی امروز بیا فردا بیا هی مثلا معطلش میکنی؟ پس معطل کردن طلبکار ظلم است، در حالی که شما میتونی بدهکاری تو پرداخت بکنی، پس باید زودتر بدهکاری تو پرداخت. یه لفظی در این حدیث صحیحی اومده که خیلی لفظ جالبیه، من میخواستم این رو هم توضیح بدید. چون ما در حج داریم حج مبرور
میگه الحج المبرور لیس له جزاء الا الجنه. بعد میگه حج مبرور چیه؟ میفرماد که اونی که لا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج، این سه تا درش نباشه حجت مبروره. در حدیثی سوال کردن از رسول الله علیه السلام ای الکسب اطیب، بعد فقال عمل الرجل بیده و کل بیع مبرور. این همون اصطلاح رو که برای حج به کار برده که حج مبرور، فرموده هر بیع مبروری. بیعی که اینجا اومده تنها فروختن نیست، هم شامل خرید و فروش میشه. هر تجارت مبروری. این تجارت مبرور چیه؟ بله، تجارت مبرور تجارت مقبول هست که از هر گونه غل و غش و خیانت و دجلبازی و دروغبازی و اینها به دور باشه. یعنی در اون فریب نباشه، غش نباشه، خیانت نباشه، قسم دروغ نباشه. همون آدابی که گفتی درش باشه. بله، آداب کلی آداب یک تجارت یا خرید و فروش در اون باشه. این بیع مبرور بهش میگن. بله. میفرمایید در بحث آداب تجارت. خب ما گفتیم که پس سماحت هم یکی از آداب تجارت. سماحت. بله. حالا سماحت در کلا هر حالتی است. بله. دیگر قبول فسخ معامله. مثلا یکی اومد پیش شما چیزی خرید، بعد اومد بخواست معامله رو فسخ بکنه. یعنی این باز یک نمونه از مسامحت یا سماحت است که انسان قبول بکنه. دیگه هی مثلا نگی که مثلا بعضیا ممکنه بگه نه حالا بعد اینجا شما خسارت بدینم چی بدینه، فهم خیلی اذیت میکنن. درست. این اذیت و آزارها نباشه، یعنی راحت انسان از هم کنار هم بگذره. اگر قراردادی بستن، در این قرارداد همیشه یک پنالتی میذارن، همیشه یک شرطایی میشن، شرطهای جزایی. شرط جزایی میذارن و این شرط جزایی ضروریه برای التزام به قراردادهایی که وجود داره. و اگر قرار باشه مردم به این شرطهای جزایی عمل نکنن، کسی پایبند این قرارداد نمیشه. قرارداد بسته میشه. آیا این شرطهای جزایی که گذاشته میشه خلاف آداب اسلامه یا خلاف شرعه؟ البته برای این که به قول شما مشکل پیش نیاد باید باشه این مسائل. حالا بعضی هستن که واقعا سودجو هستن، افراد سودجو و سودگرا هستن که ممکنه بخوان مال دیگران رو بالا بکشن یا اینکه ضرر به طرف برسونن. این در اون اشکالی نیست، ولی واقعا اگر یکی اصلا یه چیز دیگه میاره و این که تا کسی واقعا جدی نیست یا توانش رو نداره یا نمیتونه این کار انجام بده، وارد این نشه. چون خود همین قراردادهای که چقدر از اموال مردم تلف میشه و باعث میشه که مردم ضرر و زیان برسه. وجود این شرط‌های جزایی برای انضباط بازار کار خیلی ضروریه. بله. حالا اون دیگه میگم بستگی به طرف و شخص خودش داره که ببینه واقعا این طرف چطوری است. انسان خلاصه در تعامل اینا میدونه که شخص راستگو نیست و با صحبت کردن یا با تعاملی که داره میدونه. از دیگر مسائل اینه که پرهیز از احتکار، یعنی تاجر به دنبال این نباشه که اجناس و کالاها رو احتکار بکنه که با قیمت گرونتر بیاد بفروشه. و رسول الله صلی الله علیه و آله فرمودن که کسی که احتکار بکنه انسان خاطی هست و گناهکاره. بله. پس المحتکر خاطئ. پس انسان محتکر در بعضی روایات اومده که بئس العبد المحتکر. انسان مسلمان به دنبال طمع و اینا نباشه که حالا کالا رو احتکار بکنه، انبار بکنه و بعد با قیمت‌های بالاتر بفروشه. بله، این آیه رو برام شرح بدید که شاید چون 2 دقیقه بیشتر نمونده که خیلی مهمه. این که مشروعیت تجارت این گونه است که یا ایها الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل الا ان تكون تجارة عن تراض منکم. بالباطل، این باطل شامل چه چیزایی میشه؟ بله، باطل یعنی هر اون گونه، هر اون چیزی که الا ان تكون تجاره، یعنی به باطل انسان به ناحق مال دیگری رو نخوره، مثل ربا. بله، به ناحق نخوره، مثل قمار، مثل میسر و این چیزایی که مثل ربا و شرط بندی و مثلا دزدی و غصب و تمام اینها مثلا چیزایی که باطل هست. راههای باطل کسب اینه که انسان به ناحق مال دیگری رو برداره، ولی از راه تجارت و بیع و شرا شرعاً جایزه نیست. بله. یکی از مسائل بسیار مهم خودداری از سوگند دروغ هست که ولا تجعلوا الله عرضة لایمانکم. و بعضی وقتا میگه یمین غموس که خیلی خطرناکه. انسان یمین غموس مال دیگری رو برداره، با قسم دروغی مال دیگری رو بالا کشیدن یا گواهی دادن به قسم دروغ
مثلا شما برید برای کسی گواهی بدید و به دروغ این گواهی بدید و قسم بخورید، این بهش من یمین غموس، ولی این خیلی خطرناکه. و خلاصه کنیم به این که چون برنامه پایان رسیده، به این حدیث رسول الله علیه السلام البیعان بالخیار ما لم یتفرقا ان صدقا و بینا بینا بورک لهما فی بیعهما و ان کذبا و کتما محقت برکت بیعهما. این نقطه مهمیه. اگر تجار صادق باشن در بیع و شراشون و عیب کالاشون رو ذکر کنن، کاملا درست بگن، شفاف باشن، خداوند برکت میده. اگه کتمان کنن، دروغ بگن، خداوند برکت رو برمی‌داره و اون کار و اون تجارتشون بی برکت خواهد. باید از این نقطه پرهیز کنید به شدت. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. از حضور شما بسیار متشکرم جناب شیخ محمد رسول هاشمی. از شما بینندگان عزیز تا این لحظه با ما بودید، بسیار متشکرم. خداوند می‌خوانم که به همه ما توفیق عبادت و بندگی خالصانه را عنایت بفرماید. و صلی الله و بارک علی محمد و علی آله و صحبه اجمعین.